درد سیاتیک میدونید چیه؟ آیا هر درد سیاتیکی نیازمند جراحیه؟ هر درد سیاتیکی به خاطر دیسکه؟ چه عواملی میتونن این درد رو ایجاد بکنن و اینکه چطور میتونیم بدون جراحی اون رو برطرف بکنیم؟ آیا درد سیاتیک فقط تسکین پیدا میکنه؟ نه، درمان هم میشه. برای اینکه به این سوالات و این نگرانی های خودتون پاسخی پیدا بکنید با ما همراه باشید. من دکتر بهزاد سینایی، متخصص بیهوشی و مراقبت‌های ویژه و فلوشیپ طب تسکینی و کنترل دردهای مزمن، امروز پزشک ویژه شما در کانال دکتر 724 هستم. ما در کانال دکتر 724 عاشق شنیدن نظرات شما هستیم. لطفاً همین الان توی کامنت ها سوالات خودتون رو بپرسید. درد سیاتیک یکی از عمده‌ترین مشکلاتیه که یک فرد میتونه در رابطه با درد باهاش درگیر بشه و خب یک بیماری و یک مشکل کاملا آشناست. عصب سیاتیک رو اکثر افراد میشناسن که بزرگترین عصبی هستش که و طولانی‌ترین عصبی هستش که در بدن وجود داره و در حقیقت ترکیبی هستش از 4 تا ریشه عصبی. این عصب که از کمر تا انتهای پا در قسمت خلف ادامه داره میتونه باعث دردها و مشکلاتی بشه که فرد رو از یک درد ملایم آزارنده تا یک دردی که اجازه تحرک هم به فرد نمیده درگیر بکنه. علتش برمیگرده به اون عواملی که باعث تحریک این عصب میشن. این عصب همچنان که من گفتم از 4 تا ریشه عصبی، ترکیب 4 تا ریشه عصبی تشکیل شده. پس بنابراین هر گونه فشار و هر گونه تحریک بر روی این ریشه های عصبی میتونه باعث دردهایی بشه که در مسیر عصب سیاتیک باعث اذیت فرد میشه. چطور میشه اینها رو از همدیگه تشخیص داد؟ انتهای این اعصاب با همدیگه متفاوته. گوییم که ابتدای اونها یک منشأ داره. دردی که در ناحیه پشت در قسمت‌های داخلی و بالایی باسن شروع میشه و بعد به سمت پایین ادامه پیدا میکنه. ممکنه که در پشت پا ادامه پیدا بکنه و به پایین بره، ممکنه که در بغل پایین مسیر درد ادامه پیدا بکنه و ممکنه که به سمت قدام پا بره. علتش هر چی که باشه در این مسیرها اگر ما بتونیم درد رو مشخص بکنیم، در حقیقت محل اصلی آسیب رو شناختیم. بعد برمیگردیم و دلیل رو بررسی میکنیم. آیا یک دیسک هست که باعث این مسئله شده؟ آیا جابجایی یک مهره هستش که باعث این مسئله شده؟ آیا مسئله مربوط به تنگی کانال در اون ناحیه هستش که باعث این تحریک و دردها شده؟ چطور میتونیم اینها از هم دیگه تشخیص بدیم؟ خب تصویر برداری همیشه کمک کننده است. ما میتونیم با روش‌های مختلف، با تزریق ماده حاجب یا بدون تزریق ماده حاجب، با انجام MRI این کار رو انجام بدیم و تشخیص مشخصی رو در رابطه با علت و محل آسیب برای بیمار ارائه بدیم. در این حال ممکن هستش که درد و عامل تحریکی در داخل کانال نخاعی نباشه، در خارج از کانال نخاعی باشه. مانند زواید استخوانی که در اثر آرتروز در ستون فقرات ایجاد شدن و باعث تحریک و آسیب اون ریشه های عصبی میشن. اسپاسم های عضلانی که در مسیر عبور عصب باعث میشن که عصب در بین عضله و استخوان گیر بکنه و تحریک دردناکی رو هم در مسیر عصب ایجاد بکنه. عواملی هستن که معمولاً در MRI قابل تشخیص نیستن و لازم هستش که با معاینه احتمال این مسائل هم مطرح بشه و بعد بیاییم و با روش‌های دیگه تشخیصی علت رو در این مسیرها پیدا بکنیم. گاهی اوقات انجام بعضی از درمان‌ها خودشون یک روش تشخیص محسوب میشن. اینکه بیمار به بعضی از داروها جواب میده یا با بعضی از نرمش‌ها و بعضی از حرکات اصلاحی دردش کاهش پیدا میکنه باعث میشه که ما تشخیص رو در رابطه با علت و محل اون آسیب بتونیم مطرح بکنیم. درمان‌هایی که در رابطه با این دردهای سیاتیک اعمال میشه همیشه درمان‌های جراحی نیستند.
به معنای این هستش که جراحی تنها راه درمان درد سیاتیک نیست. گویا اینکه عواملی که معمولاً در داخل کانال نخاعی باعث آسیب این عصب‌ها و ریشه‌های عصبی میشن، عمدتاً نیازمند جراحی برای رفع اونها هستند. ولی همچنان که عرض کردم، فقط این مسائل باعث درد سیاتیک نمیشن. به خاطر همین هستش که ما طیف وسیع از درمان‌ها رو برای کاهش درد سیاتیک داریم. مسلماً استراحت همیشه باعث میشه که عوامل محرک کمترین تحریک رو در اون ناحیه اعمال بکنن و نتیجتاً باعث کاهش عذاب و اذیت فرد بشن. این عذابی که میگم واقعاً عذابه. درد سیاتیک جزو دردهای مهم و دردهای تأثیرگذار در انسان شناخته شده. شاید بشه گفتش که جزو 5 درد شدیدی هستش که میتونه فرد در طی عمرش تجربه کنه. پس بنابراین استراحت به صورت استراحت مطلق لازم هست تا اینکه این تحریک و التهاب رو از روی عصب برداره و سوای علت ایجاد کننده باعث آرامش فرد بشه. علاوه بر این استراحت، بعضی از حرکات اصلاحی، بعضی از نرمش‌ها و بعضی از حرکاتی که معمولاً در آب میشه انجام داد یا هیدروتراپی میتونه که باعث بشه که فرد اذیت و مشکلش در رابطه با عصب سیاتیک کاهش پیدا بکنه و گاهن رفع بشه. در کنار اقدامات غیر تهاجمی که خدمت شما عرض کردم، بعضی از اقدامات کم تهاجمی هم میتونه در درمان و رفع این اذیت‌ها برای دردهای سیاتیک مؤثر باشه. دقت کنید که من گفتم هم رفع اذیت فرد و تسکین درد و هم درمان. پس بنابراین ما میتونیم با بعضی از اقدامات کم تهاجمی، یعنی اقدامات غیر جراحی، این تسکین و درمان رو برای فرد ایجاد بکنیم. چه چیزهایی رو ما میتونیم انجام بدیم؟ اقداماتی که در رابطه با اون عامل ایجاد کننده هستش. به عنوان مثال همون از تحریک عصب به واسطه اسپاسم عضله با بلوک اون عضله میتونه برطرف بشه. در زمانی که فرد دچار دردهای ناشی از تنگی کانال هستش، با تزریق موادی که میتونن این تنگی کانال رو کاهش بدن و در حقیقت میتونن کانال عصبی رو گشادتر بکنن، میتونیم مشکل رو برطرف بکنیم. گاهی اوقات روش‌های کم تهاجمی برای کاهش فشار دیسک بر روی عصب وجود داره، مانند تزریق گاز اوزون به داخل قسمت هسته مرکزی دیسک و یا اینکه استفاده از لیزر داخل دیسک و همچنین تزریق بعضی از مواد دیگه در مسیر خروج عصب از داخل کانال، مواد ضد التهابی. پس بنابراین تشخیص و مشخص کردن شدت عامل ایجاد کننده همه کمک میکنند که ما بتونیم روش صحیح و روش مناسب فرد رو برای درمان درد سیاتیک انتخاب بکنیم. همه اینها مستلزم همکاری شما عزیزانه، شما عزیزانی که از این دردها رنج میبرید. به حساب این نذاریم که اگر مراجعه بکنیم به پزشک حتما یک اقدام تهاجمی برای اون انجام خواهد گرفت. خیلی عزیزان با درمان‌های بسیار راحت، با بعضی از نرمش‌ها، اقدامات فیزیوتراپی و یا حتی استراحت‌های مناسب میتونن درمان پیدا بکنند اگر به موقع مراجعه بکنند. امیدوارم که همیشه سلامت و بی‌درد باشید.